बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुहस्सिलीन व मुहस्सिलात अज़ीज़। در تیر लेक्चर आखिरी टॉपिक معبود که چطور معادله خطی رسم میشه او ما یک اگزامپل در او لیکچر شروع کردیم که گراف د لینیر ایکویشن. خو چطور معادله خطی رسم میشه در او لیکچر ما اولین مرحله کردیم، دو حل معادله خطی را پیدا کرده بودیم خو گراف رسم نشد. ما لیکچر را ویدیو را کلوز کردیم، به این وجه امروز ما از اون نقطه که لیکچر اینکمپلیت بود از اونجا دوباره شروع میکنیم. او step 2 که مرحله دوم که چطور گراف رسم میشه او از اینجا ما شروع میکنیم. یعنی در تیر درس ما دو پوینتس را پیدا کرده بودیم. یک نقطه اول P1 بود که در اون نقطه قیمت یعنی قیمت اولین x1 بود او قیمت اولین y8. او دوم نقطه که ما او را دوم حل پیدا کرده بودیم، اونجا دوم ولیو x2 بود او دوم ولیو y6 بود. یعنی یه دو حل ما در تیر لیکچر پیدا کرده بودیم خو گراف رسم نشده بود. امروز ما اینجا واضح میکنیم که گراف ایطور رسم میشه. step 2 plot and connect the points to draw the straight line. اول حل که برآمد اول حل معادله خطی که ما در تیر درس پیدا کردیم او بود سلوشن اول x1 y8. او دوم حل که پیدا کرده بودیم او بود x2 او y6. خوی به این معنی که اگر قیمت x از یک سر محور افقی با 2 انکریز میشه، در بدل او ولیو y سر محور عمودی 2 یونت کم شده میره. یه بسیار واضح هست از این پوینتس. اینجا x1 ولیو 1 داره او y1 ولیو 8 داره. اینجا x2 یعنی دوم قیمت x سر محور افقی و 2 است، یعنی x انکریز شد. او دوم قیمت y2 سر محور عمودی و 6 یعنی y دیکریز شده میره. خب به این وجه ما ایرا پلاٹ کردیم. شما که معادله خطی را رسم میکنین در اول مرحله حداقل باید دو سلوشن پیدا شود و در تیر درس پیدا شد. اول حل 1.8 است، دوم 2.6 است. در دوم مرحله باید او رسم شود. او چطور رسم میشه در یک گراف واضح است. اول حل قیمت x1 است سر محور عمودی او قیمت y8 است سر محور قیمت x1 است سر محور افقی او قیمت y8 است سر محور عمودی او نقطه اینجا قرار داره. 1 یونت به طرف راست از مرکز سر محور افقی اینجا 1 است او 8 یونت به طرف بالا از سنتر سر محور عمودی 8 یونت. خب این وجه نقطه اینجا رسم میشه. یه نقطه شد P1 x1 y8 او دوم که x ولیو از 1 به 2 اضافه شد، در بدل او y ولیو از 8 به 6 کم شد. به این وجه نقطه اینجا رسم میشه. x ولیو از طرف از سنتر از مرکز 2 یونت به طرف راست سر محور افقی اینجا میرسیم او 6 یونت بالا سر محور عمودی. به این وجه نقطه اینجا قرار داره. یه ما دو نقاط را رسم کردیم او آل سیوم مرحله است که یه نقاط به خط مستقیم باید رسم شود. او که به خط مستقیم رسم میشه یک معادله خطی یک خط مستقیم رسم میشه او یه طریقه کار است که گراف باید رسم شود. یه نقطه اول او یه نقطه دوم به خط مستقیم باید منسلک شود. Interpretation. Graph show negative relationship between x and y. Slope is negative, that is why graph is downward sloping and slope is negative and slope is -2. If x increase by 1 unit, as a result y will decrease by 2 units. ये interpretation
اینترپریتیشن گراف است. یعنی ما یک گراف را در الفاظ نوشته کردیم که گراف کی است؟ و منفی سلوپ داره. یک خط مستقیم به طرف پایین را روان است، داون هیلز است، کامینگ داون. چرا که سلوپ معادله منفی است. رابطه در مابین مجهوله x و y منفی است. اگر x سر محور افقی انکریز شده میره، خود در بدل و y سر محور عمودی کم میشه، او اندازه که به او y کم و زیاد میشه و معلوم است، و 2 است او منفی 2 است، یعنی سلوپ منفی 2 است. وقتی که x از 1 به 2 اضافه شد، y از 8 به 6 کم شد. اگر ما ای x را از 2 به 3 یک یونت دیگه اضافه میکنیم، یه y از 6 به 4 یونت کم میشه. اگر x سر محور افقی از 3 به 4 اضافه میشه، y سر محور عمودی از 4 به 2 کم میشه. یعنی رابطه در مابین مجهوله منفی است. به این وجه خط مستقیم که از او داون هیل است، کامینگ داون، به طرف پایین را روان است او منفی ارتباط داره مجهوله. اگر x سر محور افقی 1 یونت چینج میشه، y سر محور عمودی 2 یونت چینج میشه. To be continued, practical exercise to compute slope of a line or equation. یعنی در یہ سلائیڈز ما دوباره سلوپ را کمپیوت میکنیم اگر به ما یک معادله داده شد یا به ما یک خط مستقیم داده شد. خود سلوپ چطور محاسبه میشه، چطور اندازه میشه، چطور کلکولیت میشه. practical exercise to compute slope یعنی ما متماتیکلی ما در شکل ریاضی سلوپ معادله خطی را کلکولیت میکنیم، محاسبه میکنیم در یہ سلائیڈز. Example yes कि compute slope of the straight line which connect 2 points. یعنی ये تیر گراف گرفتیم، ये یک پوینت، ये خط مستقیم است او ये خط مستقیم دو نقاط را وصل میکنه. خو وصل یعنی ये گراف رسم شد وقتی که قیمت x زیاد یا کم شوه، حتما y زیاد یا کم میشه او یہ نقاط که به خط مستقیم وصل میشه، گراف در وجود میآید. حال ما سلوپ یہ معادله یا سلوپ یہ گراف را اندازه کده میتانیم. به این وجه ما اینجا در یہ سلاید نوشته کردیم که کمپیوت محاسبه کو، کلکولیت کو slope of the straight line which connect 2 points P1 دو ویلیو داره x 1 او y 8 او P2 هم دو ویلیو داره x2 y 6. از یہ پوینٹس هم واضح است که اولین قیمت x در اول نقطه 1 است او دوم قیمت x در دوم نقطه 2 است. به این معنی که x سر محور افقی از 1 به 2 اضافه شد، در بدل y سر محور عمودی از 8 به 6 کم شد. اینجا اولین قیمت y و 1 8 است در اول نقطه او دوم قیمت y در دوم نقطه y2 6 است. یعنی y کم شده میره او x انکریز شده میره. او y به چند اندازه کم شد؟ به 2 اندازه. اول 8 بود پس 6 شد. به این معنی که x 1 یونت که انکریز شد y 2 یونت کم شد، یعنی سلوپ معادله 2 است. از این نقاط هم واضح است. خو اگر ما ایرا با کمک 2 پوینٹس فرموله محاسبه میکنیم، اندازه میکنیم، کلکولیت میکنیم، خو چطور کلکولیت میشه؟ یہ تکراری است. در تیر درس سلوپ هم یہ محاسبه شد. 2 پوینٹس فرمول است m مساوی به دلتا y تقسیم دلتا x. یہ اطور هم نوشته میشه و اطور هم نوشته میشه. m مساوی به y2 منفی y1. y2 منفی y1 تغییر در y ولیو را نشان میده. او تغییر در یک مجهول، تغییر در ولیو یک مجهول که محصلین و محصلات عزیز شما اندازه میکنین، از دوم قیمت اول قیمت منفی کو، خود به خود و تغییر میبره، محاسبه میشه. ما یک اگزامپل میتیم. مثلا سلیم یک نفر است که او
در اتصالات کمپنی وظیفه شروع کرد. اولین تنخواه سلیم مثلا 20,000 افغانی است. یک سال بعد کمپنی تنخواه سلیم از 20,000 به 25,000 اضافه کرد. خود دوم تنخواه سلیم فعلا یک سال بعد 25,000 است. آلی به کدام اندازه تنخواه سلیم اضافه شد و اندازه که اضافه شد او چطور محاسبه میشه؟ از دوم تنخواه اولین تنخواه را منفی کو. S2 یعنی تنخواه سالری دوم منفی S1 یعنی سالری اول. خو سالری دوم 25,000 است یک سال بعد، او سالری اول یک سال پیش 20,000 بود. خو منفی که شد 25,000 منفی 20,000 چی قدر فرق برآمد؟ 5,000. خب به این وجه ما اینجا نوشته کردیم که وقتی که شما تغییر محاسبه میکنین در یک مجهول، خو از دوم ولیو مجهول اول ولیو مجهول منفی کو. اینجا مو گپ نوشته است دلتا وای اینطور نوشته میشه وای دو منفی وای یک. وای دو ما اینجا 6 داریم او وای یک ما اینجا 8 داریم. به این وجه تقسیم x2 منفی x1 یعنی از دوم قیمت x اول قیمت x منفی کو، تغییر در مجهول x هم می برای اندازه میشه کلکولیت میشه. ای چطور امکان داره؟ just put the values y2 6 y1 8 x2 2 x1 1 in در این فرموله وضع کو. سلوپ می برای m مساوی به y2 6 منفی y1 8 تقسیم یه مساوی علامه اینجا نیست، بسیار ببخش محصلین و محصلات عزیز، یه یک مس پرنت است، اضافی است، یه علامه مساوات اینجا قرار نداره. 6 منفی 8 تقسیم x2 2 است او منفی x1 1 است. 6 منفی 8 منفی 2 میشه تقسیم 2 منفی 1 1. اینجا مثبت عدد خرد است او منفی عدد کلان است. به این وجه ما که را منفی میکنیم عدد 2 میبرای و علامه او عدد نوشته میشه که او بزرگ است. خو 8 منفی 6 2 او علامه او عدد باید نوشته شود که او بزرگ است. 8 بزرگ است، علامه 8 منفی است، به این وجه نتیجه منفی 2 نوشته کردیم او تقسیم 2 منفی 1 1 میشه. ما دوباره میگم محصلین عزیز که یه ایکول ساین اضافی است، یه اینجا وجود نداره. خو ام پیدا شد منفی 2 تقسیم 1 برابر به منفی 2 یه سلوپ برآمد. یه سلوپ ما محاسبه کردیم او در تیر سلاید هم اونجا انترپریت شد که مجهوله منفی ارتباط داره. اگر سر محور افقی x 1 یونت اضافه میشه در بدل او y سر محور عمودی 2 یونت کم میشه. رابطه در مابین مجهوله منفی است، به این وجه اینجا سلوپ که برآمد هم منفی برآمد او منفی 2 برآمد. او انترپریتیشن یعنی این معنی داره که اگر ما x را 1 یونت اضافه میکنیم y در بدل او 2 یونت کم میشه، یا اگر ما x را 1 یونت کم میکنیم y 2 یونت انکریز میشه. یہ شد سلوپ او انترپریٹیشن سلوپ. گراف سپیشل ایکویشن آف هوریزونتال لاین یعنی چطور محور افقی رسم میشه. به محور افقی ما یک سپیشل معادله خطی داریم و اینجا دیسکس میشه. ٹاپک است گراف سپیشل ایکویشن آف هوریزونتال لاین، یعنی ما یک معادله خطی مشخص میگیریم او با کمک و معادله خطی ما خط مستقیم که رسم میکنیم و هوریزونتال یا افقی رسم میشه. گراف که رسم میشه و افقی رسم میشه. Using this equation we can graph horizontal line. یعنی یہ یک سپیشل معادله خطی است که با کمک معادله افقی لاین رسم میشه او اینجا ما در شکل اگزامپل و سپیشل ایکویشن که یک سپیشل ایکویشن آف هوریزونتال لاین است و اینطور نوشته میشه در شکل ریاضی. یعنی mathematical notation of the special equation of horizontal line is this: y مساوی به c. یہ standard form standard notation
स्पेशल इक्वेशन लाइन افقی است. یعنی ما که یه معادله را استعمال میکنیم با کمک یه معادله محور افقی رسم میشه. محصلین و محصلات عزیز، سیمپلی ساده یه که در یه ٹاپک ما با کمک یک معادله خطی در یه ٹاپک ما میخوانیم که چطور افقی لاین رسم میشه، چطور با کمک یک स्पेशल इक्वेशन हॉरिजॉन्टल लाइन रसम हमेशा ये ऑब्जेक्टिव टॉपिक है. और y इज इक्वल टू सी ये स्पेशल इक्वेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइन स्टैंडर्ड फार्मूलास. y मजहूल और c साबित अदद के फैलन कदम कीमत न दारा, where c is any constant number may be positive value or negative value. यानी ये معادله خطی است که او محور افقی یا خط مستقیم که افقی رسم میشه او را رسم میکنه. او اینجا سی یک ثابت عدد است که فعلا قیمت نداره. اینجا ما یک اگزامپل سپیسیفیک مشخص گرفتیم. اگزامپل این است که گراف د لینیر ایکویشن او لینیر ایکویشن به شما داده شد y مساوی به -5. اینجا ये स्पेसिफिक इक्वेशन گفته میشه. ये स्टैंडर्ड است چرا که سی یک علامه است مشخص قیمت نداره. او ये स्पेसिफिक هوریزونتال لاین ایکویشن گفته میشه چرا که قیمت سی مشخص شد و -5 است او y هم مشخص شد که y ولیو داره -5 او یک ثابت ولیو است. y معلوم شد y چینج نمیشه، y برابر به -5 است اگر ما محور افقی را رسم میکنیم با کمک سپیشل ایکویشن هوریزونتال لاین. او ایکویشن سپیسیفیک داده شد y بساوی به -5. سوال این است که این معادله را رسم کو، یعنی محور افقی یا خط مستقیم که افقی باشه او را رسم کو. خب اگر شما سپیشل ایکویشن معادله خطی که افقی گراف رسم میکنه او را اگر شما حل میکنین خود در اول مرحله باید چی شود؟ Step 1. Rewrite the linear equation y is equal to -5 in standard linear equation form like this: ax جمع by مساوی به c. یعنی ما special equation of horizontal line را تشریح میکنیم و از y مساوی به c او ما او را مشخص کردیم y مساوی به -5. اینجا y معلوم شد، y چینج نمیشه، قیمت y واضح شد، y برابر به -5. خب ما از این معادله که سپیشل است چطور افقی خط مستقیم رسم کده میتونیم و در اول مرحله باید چی شود؟ این معادله از این شکل به استندرد لینیر شکل باید تبدیل شود. یعنی ری-رایت به معنی دوباره نوشته کو لینیر ایکویشن y برابر به -5. یعنی این معادله که به شما داده شد ای را دوباره نوشته کو خود در حالت standard linear equation form نوشته کو. یعنی rewrite the linear equation y is equal to -5 in the standard linear equation form. Our standard linear equation form yes ax جمع by مساوی به c. وقتی که شما محور افقی را رسم میکنین در اول مرحله و معادله سپیشل ایکویشن که به شما داده میشه او را در استندرد لینیر ایکویشن حالت بیار یا در استندرد لینیر ایکویشن شکل نوشته کو او یس ax جمع by مساوی به c. آلی ما اینجا چونکه y برابر به -5 است ضریب y اینجا یک است خو نوشته نیست، به این وجه ما در این معادله ضریب y یک گرفتیم او در این معادله x هیچ قرار نداره. چرا x غایب است؟ چرا x نیست؟ x به این وجه نیست که در این معادله ضریب x که است و 0 ولیو داره. او یه در تیر درس وقتی که ما لینیر ایکویشن شروع کردیم اونجا ما گفتیم که a و b همزمان 0 باید نشوه
امکان نداره که A و B هر دویش همزمان صفر شوه. از هر دویش یک یا A یا B امکان داره که صفر شوه. خو اینجا B ولیو داره یک است، یه BY است، ضریب Y اینجا B است در standard form، او در specific form ضریب Y یک است، یعنی قیمت B معلوم است و یک است. خو قیمت چون که مجهول X غایب است از این معادله نیست H، یه به این معنی که ضریب X یعنی A قیمت صفر داره. به این وجه ما اینجا که این معادله را دوباره در لینیر standard form نوشته میکنیم، نوشته کردیم که ضریب X صفر است جمع ضریب Y یک مساوی به منفی 5. خو یه شد AX جمع BY مساوی به منفی 5. قیمتای ABC هم مشخص شد، A0 B1 C منفی 5. محصلین عزیز، ما دوباره میگم که وقتی که شما با کمک سپیشل ایکویشن هوریزونتال لاین رسم میکنین، در اول مرحله و سپیشل ایکویشن در استندرد لینیر ایکویشن شکل باید نوشته شود او شکل از AX جمع BY مساوی به C. خو یه معادله باید در یه حالت نوشته شود و ما در یه حالت که نوشته میکنیم ضریب Y اینجا یک است، به این وجه ما یک ضرب Y مساوی به منفی 5 نوشته کردیم. او جمع اینجا AX یعنی مجهول X نیست. چرا نیست؟ چرا که قیمت A صفر است، یعنی ضریب X صفر است، او صفر ضرب X صفر میشه، X از بین میره. به این وجه اینجا X نیست، در این معادله X قرار نداره. علتی است که ضریب X قیمت A که است و صفر است، او ما نوشته کردیم. خو ما این معادله را در اول مرحله به این شکل تبدیل کردیم AX جمع BY مساوی به C، او یس AX جمع BY مساوی به C. قیمت A صفر، قیمت B یک او قیمت C منفی 5. Step 2 ما چونکه را رسم میکنیم، به این وجه دوم مرحله وقتی که شما یک خط معادله خطی را رسم میکنین یا گراف خط مستقیم را رسم میکنین، باید حداقل دو سلوشن معادله خطی پیدا شود. به این وجه steps 2 find at least 3 solutions to graph، یعنی معادله خطی 0 ضرب X جمع 1 ضرب Y برابر به منفی 5. معادله دو مجهوله داره، یک X یک Y، او طریقه کاری است که به یک مجهول از طرف خود قیمت گذاری شود او دوم مجهول باید پیدا شود. اینجا ما نمیتونیم که به قیمت Y با Y مجهول Y قیمت گذاری کنیم. چرا که در تیر سلاید یه معلوم است که Y ثابت ولیو داره منفی 5، به این وجه تغییر نمیشه. خود چطور باید حل پیدا شود؟ یعنی ما میتونیم که با X از طرف خود قیمت گذاری کنیم او Y را پیدا کنیم. به این وجه ما در نوت نوشته کردیم assign values to X variable not to Y because Y is known fixed. با Y قیمت گذاری نمیشه چرا که او معلوم است fixed است، ثابت است. شما میتونین که با X از طرف خود قیمت گذاری کنین. به این وجه ما در next مرحله let put X is equal to 1 ما اولین قیمت که با X وضع کردیم در معادله خطی و یک است. 0 ضرب X جمع 1 ضرب Y مساوی به منفی 5. 0 ضرب 1 میشه چرا که قیمت X ما 1 گرفتیم، جمع Y ضرب 1 Y مساوی به منفی 5. 1 ضرب 0 0 جمع Y خودش مساوی به منفی 5 خودش، 0 جمع Y مساوی به منفی 5. یعنی اول حل معادله خطی ما پیدا کردیم S1 چرا نشان میده؟ اولین حل معادله و دو ولیو داره X1 و Y منفی 5. To graph the line وقتی که ما گراف رسم میکنیم باید حداقل دو سلوشن پیدا شود. second solution را ما پیدا میکنیم 0 ضرب X جمع 1 ضرب Y برابر به منفی 5. let put X is equal to 2 ما فرض کردیم که دوم قیمت X که است و 2 است، یعنی از 1 به 2 انکریز شد.
اینجا در معادله خطی بجای x ما قیمت 2 وضع کردیم. 0 ضرب 2 جمع 1 ضرب y مساوی به منفی 5. 0 ضرب 2 0 جمع y مساوی به منفی 5 او y مساوی به منفی 5. محصلین و محصلات عزیز، در اول حل قیمت x 1 است او قیمت y منفی 5 است. x 1 او y منفی 5 برآمد. در دوم حل وقتی که ما x را از 1 به 2 اضافه کردیم y منفی 5 برآمد، یعنی x سر محور افقی انکریز شده میره، y سر محور عمودی در y هیچ تغییر نمی آید، y ثابت است. وقتی که x 1 بود y منفی 5 بود، وقتی که x از 1 به 2 اضافه شد y فعال هم منفی 5 است، در y هیچ تغییر نآمد. یه دوم حل شد. او سوم حل ما با x قیمت منفی 1 وضع کردیم. 0 ضرب x جمع 1 ضرب y مساوی به منفی 5 یه معادله خطی است که ما او را رسم میکنیم. به این وجه بجای x قیمت منفی 1 آوردیم، جمع y خودش مساوی به منفی 5 خودش. 0 ضرب منفی 1 منفی 0 جمع y مساوی به منفی 5 او y منفی 0 y مساوی به منفی 5. وقتی که ما x سر محور افقی از 1 به 2 انکریز کرده بودیم در y هیچ تغییر نآمد، او وقتی که ما x را از 1 به منفی 1 کم کردیم هم در y هیچ تغییر نآمد. این به این معنی که مجهوله هیچ رابطه نداره. اگر x سر محور افقی انکریز شده میره یا دیکریز شده میره در y هیچ تغییر نمیه. چهارم حل ما با x قیمت منفی 2 وضع کردیم. 0 ضرب x جمع 1 ضرب y مساوی به منفی 5. 0 ضرب منفی 2 جمع y مساوی به منفی 5 او منفی 2 ضرب 0 منفی 0 جمع y مساوی به منفی 5 او y منفی 0 y مساوی به منفی 5. یعنی هر قدر که x انکریز شده میره یا دیکریز شده میره در y هیچ تغییر نمیآید. اینجا یه دیتا تیبل است. x values به طرف چپ کالم اول نشان میده او کالم دوم y values را نشان میده. x که 1 است y منفی 5 است. x که از 1 به 2 انکریز شد در y هیچ تغییر نه آمد، y آل هم منفی 5 است. x که از 1 به منفی 1 کم شد y آل هم منفی 5 است، یا x که از 1 به منفی 2 کم شد y هم منفی 5 است. یعنی x انکریز یا دیکریز که میشه در y هیچ تغییر نمی آید. یہ خوش شد که در تیر لیکچر انشاءالله ما ایره رسم میکنیم که گراف سپیشل ایکویشن هاریزونتال چطور رسم میشه و در نیکست لیکچر انشاءالله ما رسم میکنیم.